زود باش دیگه، زود باش، الانه که برسن. اونا که تازه حرکت کردن. اینو تو بگیر دستت. مامان بدش باشه به من، مامان، بدش به خیلی من. خوب. گوش من بیا نیارش. تو بگیر، بیا. بده من بابا، چی میفهمی؟ ببرش شما. اونور، دورش کن از من. باشه مامان، سرم درد باشه. میگیره. چیزی نمیشه مامان جون. اونو درست بذار. اومدن. بدش برم. نه بگه عزیزم، بدش بغل من. ماشالله ماشالله، نازه. خوشگلم. کپی شاه میره. ماشالله، بهش دست نزن. بسم الله. مانا بیا دخترم، بیا بشین کنارم عزیزم. بیا زنده داشت. وای عروس خوش قدمم، به این خونه برکت آوردی، به من نوه دادی. الهی عزیزم. بفرمایید دهنتون رو شیرین کنید. آره بیا. بفرمایید مامان بذار جون. من با دسته خودم به عروس عزیزم شیرنی بدم. بیا عزیزم. ماشاءالله. بیا شاهمیر. نه خودم بهت میدم. پسر عزیزم. تو هم بگیر. بیا هنا، از دست منم بخور. بیا، هر دوتون دوباره عمه شدین. ماشاءالله. حالا داشت یکی سلامت این هم باشی بزنی. عزیزم. گوشاش بسته است نه؟ شاهمیر بسته دیگه، بچه میترسه. پسر خوشگلم، اینو ببین. ببینش. گریه نکن بابا جون. خیلی کوچیکه. فعلا نمیفهمه. وقتی وسایل بازی رو بشناسه حسابی خستت میکنه. من هیچ وقت ازش خسته نمیشم. پسر منه. بعد از سالها خدا به این بچه داده. ببین وقتی بزرگ بشه بیشتر از تو با من جور میشه. که اینطور؟ همه جا با خودم میبرمش. نماز جماعت برم اینم با خودم میبرم. با هم میریم بیرون غذا میخوریم. وقتی رفت مدرسه هر روز خودم میبرمش و میارمش. باشه اول اسمشو بذار. تو چیزی انتخاب نکردی؟ من؟ سعدو انتخاب کردم. ولی سعد که اسم پسر آبجی آبده است. تو پرسیدی منم بهت گفتم. از بچگی این اسمو دوست داشتم. معنی سعد میشه خوشحالی، برکت. پسر ما بزرگترین خوشحالی زندگیمونه. البته که هست. پس تمومه. اسمش شد سعد. مامان میگم اگه یه وقت ازت پرسیدن بگو اسمشو میذاریم سبحان. نه مامان، صبحان نمیشه بذارن. اسمشو میذاریم صالح. آبجی آبده. اسم پسرای داداش شاهنوازم تو گذاشتی. این دفعه نوبت منه دیگه. نه بابا، مامان اسم پسر شاهنواز هنید گذاشت. مامان ببین آخه چجوری اسم انتخاب کردی. هنید، سعد، هر دوشونم هم وزنن. باید با اسم پسر من فرق کنه. من این دفعه تحمل نمی کنم. ای بابا مگه چیه؟ هنید کجا و سعد کجا؟ بس خوبه دیگه. میذاریم سبحان. همینو بس. باشه دخترم، بذار بپرسن، میگم اسمشو بذارن سبحان. خوبه والا. اسمو من میخوام بذارم، دعواشو این دوتا میکنن. مامان خوشگل خودمونی دیگه. سلام مجدد. تصمیم گرفته شد. ما اسمشو انتخاب کردیم. این شما و اینم سعد. اسمش چیه؟ سعد. اسمش سعده. سعد که اسم پسر آبجی آبده است. خب که چی؟ حالا مگه چی شده؟ توی یه خانواده اگه 2 سعد باشه قیامت به پا میشه؟ من یه جایی خوندم که این اسم پرمعنا و زیبایی و پربرکت هم هست. اگه 2 سعد داشته باشیم خونمون پربرکت تر میشه. تلفنم داره زنگ میزنه.
راستی اومدم بهتون بگم که عقیقه رو شب جمعه برگزار میکنیم. باشه؟ یه چیز دیگه، من ترفیع گرفتم. اینم به خاطر قدم خوب پسرم. شاهمیر، بله؟ تو این خانواده اسم بچه ها رو من انتخاب میکردم، نه؟ آره خیلی خوب میدونم. دفعه بعدی شما بذارین. خودتون میدونین که سالها نذر و نیاز کردم که پدر بشم. منم واسه خودم آرزوهایی دارم دیگه. سعد باید شیر بخوره. شب جمعه مراسم عقیقه است. سقوط کردم، اونم تو این سن و سال. خیلی سخته، خیلی سخته. اقباله، میشه این غذا رو برای من گرم کنی؟ من خیلی خسته شدم. فردا مهمونی عقیقه سعده. تو خونه مراسم داریم. خیلی کار دارم. کی؟ بله خانم. دادا شامیر اسم پسرش رو شبیه اسم پسر آبجو آب بده گذاشتن. میدونین آخه انگار ترفیع هم گرفتن. شما یه کاری کنین، خودتون غذا رو گرم کنین لطفاً. اقباله اینجایی؟ بله. تو ماشین یه مقدار وسیله است، میشه بری بیاری؟ دادا شامیر اسم پسرش رو شبیه اسم پسر آبجو آب بده گذاشتن. الو. سلام. سلام. میخواستم باهات حرف بزنم. ولی من نمیخوام باهات حرف بزنم. چرا حرف نمیزنی؟ راستش به خاطر اینکه تو به زدن حرفای غمگین عادت کردی، ازشون لذت میبری و اصلا به این فکر نمی کنی که ممکنه طرف مقابل چقدر ناراحت بشه. راستش من الان کار دارم، بعدن حرف میزنیم. بدجنسی هم حدی داره، پررویی هم حدی داره. اسم پسر منو دزدیده گذاشته رو پسر خودش.
مامان این مونا خیلی موزیه ها. یواش، صدا تو خب میشنوه. بشنوه. بذار بشنوه. ببین به خاطر به دست آوردن دل شاهمیر میخواستیم با مونا خوب تا کنیم، ولی این به این معنی نیست که ازش بترسیم و ساکت بمونیم. این زیاده رویه. دختره عادت کرده که چیزای بقیه رو بدزده. جالبه. از شما که فقط اسم پسرتو گرفته، ولی از من همه چیمو گرفته و برای هیچ کس مهم نبود. آزرا خانم، تو با من دهن به دهن نشه خیلی بهتره. همه این بله ها به خاطر تو سرمون اومده. کی هستن اینا؟ از کجا اومدن؟ آرامش از خونمون رفته مامان. محبت ما خواهر برادر رو مثال زدنی بود، ولی الان انگار همش خواب و خیال بوده. هیچی همین جوری نمیمونه دخترم. منم آخر تبدیل میشم به اون پیرزنی که نشسته گوشه خونه و قرقر میکنه. وقتی هم کسی بهش گوش نمیده بالاخره ساکت میشه. چی کار کنم دخترم؟ دیگه کاری از دستم بر نمیاد. اینو ببین، اینم جاسوس مونا، سر گوشش می جنبه. این مونا مگه کیه؟ همونطور که تب آزرا 4 روزه از سرش افتاد، اینم براش عادی میشه. حالا ببین. آبده من که دیگه گیج شدم دخترم. هر دفعه یه چیزی میگه، هی از این شاخه به اون شاخه میپری. بس کن دیگه دختر. مامان، یه جوری خودتو باختی که انگار دنیا به آخر رسیده. چی بگم مادر؟ کی بود در میزد؟ میبینی؟ تو این خونه مادر تو دیگه اصلا هیچ احترامی نداره. دیگه هیچکی به هم گوش نمیده. واقعا که از یه خدمتکار بی ارزشم میترسی؟ صبر کن، الان به حسابش میرسم. اقباله بله آبجی، چی شده؟ مگه نشنیدی مامان چی ازت پرسید؟ اقباله همینجوری سرتو میندازی پایین میری؟ چیه مگه آبجی؟ وسایل مراسم آوردن، رفتم به دادا شامیر بگم. اینو از اول نمیتونستی بگی که سرتو انداختی و رفتی پایین؟ 2 قرون ارزش نداری، چطوری جرأت کردی به مامان بی احترامی کنی؟ مگه تو صبحخونه‌ای که اینجوری رفتار میکنی ها دختر؟ چی شده؟ سر صبحی چرا دعوا رو انداختی؟ شاهمیر، این خدمتکاره به مامان بی احترامی میکنه. تو برو. چی شده؟ شاهمیر، این خدمتکار داره بسه آبجی بسه. اگه کسی کارمونو میکنه و مراقب خونمونه، نمیتونین هی بهش سرکوف بزنین و اذیتش کنین. دم به دقیقه نمیتونین بهش تیکه بندازی که خدمتکاره. اگه ول کنه بذاره بره، کی کارا رو انجام میده؟ شما میکنین؟ یا کسی رو برامون در نظر گرفتین؟ شاهمیر، به نظر تو احترام به مامان و خواهرت اصلا مهم نیست داره؟ بس دیگه آبجی، بس تو رو خدا. تو خونه ما از این سیاست بازی ها در نیار. امروز عقیقه پسرمه. لطف کنین بذارین همه چی آروم پیش بره. شما هم سر صبحی به جای اینکه بیاین خونه ما دعوا را بندازین، بهتر مراقب خونه خودتون باشین. پسرم، این خونه یه مرحوم پدرشه، فهمیدی؟ آره میدونم، ولی فعلا رئیس منم. این خواهرته، غریبه که نیست. اگه خواهره، پس برای آباد کردن خونه برادرش تلاش میکنه، نه اینکه خرابش کنه. ببین آبجی، دیگه بس. به بهونه مامان تو این خونه سیاستای خودتو پیاده میکنی. دیگه بسه. خسته شدی. من تو این خونه دعوا نمیخوام. واسه آرامش پیدا کردن نمیتونم هر دفعه از این خونه برم. نکنه میخواین زن سومم بگیرم. چطوری؟
خوبم. شما چطوری؟ چی شده؟ ناراحت به نظر میرسین. پس فهمیدی ناراحتم؟ آره، کاملا مشخصه. چی شده مامان؟ چرا گریه میکنی؟ پسرم دلم گرفته. حتما یه چیزی شده. پسرم مادرت دیگه توی این خونه ارزش و احترامی نداره. اون همه دبدبه و کبکبه و اباحتم تمام شد. اباحت چیه؟ کسی حتی احترام بزرگ بودنم رو حفظ نمی‌کنه. کسی بهتون چیزی گفته؟ نه کسی چیزی میگه، نه چیزی میپرسه. پسرم شاهمیر اسم پسرشو انتخاب کرد. حتی از من یه سوالم نپرسی. تو شرکت ترفیعی گرفته. دلیل پیشرفتاش دعای مادرش بوده. بعد میگه از قدم پسرم بوده. پسرم این خونه دیگه مثل قبلش نیست. تو این خونه دیگه مامانت نیست. یه پیرزن دم مرگ زندگی میکنه. اگه میخواین من با شاهمیر صحبت کنم. نه پسرم نه. اون بین دوتا زنش گیر کرده. دوتا زن گرفته که چی آخه؟ زن دومش خوب از خجالتش در اومد و اون آزرا حرف از دادگاه و ارث و میراث میزنه. میگه از این خونه سهم برابر داره. حق داره دیگه. دایی جون پول بیشتر اون خونه رو خودش داده. سند خونه رو هم به اسم شما و آزرا زده. چرا کسی درد منو نمیفهمه ها؟ دنیا همینه مامان. آدما تو همین دنیا تاوان کاراشونو میدن. همونطور که شما درد کسی رو نفهمیدین، الانم کسی درد شما رو حس نمیکنه. شاهنواز تو هم؟ نه مامان، دارم بهتون میفهمونم که اینقدر شکایت نکنید. انگار که شما مظلومین و بقیه دارن در حقتون ظلم میکنه. چی گفتی؟ من زیاده روی میکنم؟ مامانت زیاده روی میکنه؟ تو که منو تنها گذاشتی و فرار کردی. از دوتا پسرم یکیشون گذاشت رفت. اون یکی هم که با دوتا زنش نتونست از من مراقبت کنه. بعد تو به من میگی زیاده روی میکنم؟ منظورت چیه ها؟ بگو دیگه منظورت چیه؟ من براتون قابل تحمل نیستم نه؟ زناتون رو اذیت میکنم؟ مگه من از شما چی میخوام؟ فقط احترام میخوام که اونم برای شما سخته. مثلا مادرتونم. بله ندیم بگو. خضر مامانم زنگ زده بود. خب داداش خاله تصادف کرده. چی؟ مامانم؟
من همین الان باید برم. بشین سر جات. من دارم با دوستم میرم. چند نفر دیگم هستن. چه اتفاقی براش افتاده؟ خب اون ظاهرا رفته بود عروسی یکی از همسایه ها. برگشتنی با یه ماشینی تصادف کرده. شماره پلاک هم نداشته. شیشم سیاه بوده. همون بیشرفه. نقشش همینه. میخواد که تو بری دیدن مامانت. بری تا گیرت بندازه. داداش من باید حتما مامانم رو ببینم. اگه اتفاقی برای تو بیفته اون چیکار کنه؟ به اینم فکر کن. من میرم، نگران نباش. حالا دیگه قطع کن. باید برم. بله. میشه همو ببینیم؟ کجا؟ بعد از ظهر توی پارک ساعت 6. باشه. لطفاً بیا بشین. اتفاقی افتاده. چی شده که آدم محکمی مثل تو اینجوری شکسته؟ فقط ساکت کنارم بشی. من نیومدم اینجا که ساکت بشینم. تو گفتی حرف داری، پس حرف بزن. بعضی از مشکلات یه جورین که با حرف زدن با کسی حل نمیشه. اگه حرف نمیزنی پس چرا به هم زنگ زدی؟ من میرم. نه آزرا، خواهش میکنم بشی. فرض کن که امروز نتونستم توی تنهایی خودم گریه کنم. راستش اومدم که بهت نشون بدم توی این دنیا فقط تو نیستی که غم و غصه داری. منم دارم. هر اتفاقی برام افتاده تو از همش خبر داری. راستش من فکر می‌کردم فقط در حق زنا ظلم میشه. در حق تو چه ظلمی شده؟ دردت چیه؟ میخوای بشنوی؟ من تنها پسر خانواده، شاگرد ممتاز استادام و برادر یه خواهر ناکامم. تو دانشگاه مقطع فوق لیسانس میخوندم. میخواستم دکترام بگیرم. ولی روزگار مسیر زندگی منو جوری تغییر داد که توی خوابمم نمیدیدم. ندا پزشکی میخوند و قصد داشت جراح بشه. من و مامانم
هر وقت میدیدیم داره درس میخونه کلی ذوق میکردیم، ولی فکر نمیکردیم درس پزشکی رو ول کرده و داره عاشقی یاد میگیره. ما هیچ وقت نفهمیدیم که آبجی ندا عاشق شده. اونم عاشق یه آدم خطرناک. اون طرف برادر یکی از آدمای کله گنده و خطرناک بود، همایون. خب خواهرت چی شد؟ بعدش یه شب ندا رو توی ماشین همایون دیدم. عجبا. واقعا که مهمونا دارن میان و شما خوابیدین مامان. پاشین حاضر شین، الان مهمونا میرسن. خواهرات تو مراسم شرکت نمیکنن. ازت ناراحتن. عابده میگه که اونو پیش خدمتکار تحقیر کرده. حنا چی؟ اون چطور بدون خواهرش بیاد؟ واه. و شما چرا نمیای؟ مشخصه دیگه، وقتی دخترام نیان من چرا تو مراسم شرکت کنم؟ واقعا که خواهر کوچیکم نمیاد چون خواهر بزرگش نیومده. مادرم واسه این نمیاد که دختراش نیومدن. من بچه شما نیستم؟ من از خیابون پیدا کردی؟ ببین مامان، یه دونه پسر دارم و یه مراسم براش میگیرم. بعد شما شرکت نمی‌کنی؟ دارین بیشتر از آزرا برام درد سر درست میکنی. خفه شو شاه میر. یادت باشه که یه پسر جوان دیگه هم دارم. زیر منت تو که نیستم. پس بگین اون پسرتون چند روز بیاد و با شما زندگی کنه تا بفهم با 50,000 تا خرجی فرستادن حق پسر بودن و مادر بودن ادا نمیشه. چند روز باهاتون زندگی کنه میفهمه که چه خبره. پدرش در میاد. ببین مامان، دارم واضح میگم، اگه امروز کسی تو مراسم پسر من شرکت نکنه، از این به بعدم تو زندگیش از من هیچ توقعی نداشته باشه کمکش کنه. به مادرش بی احترامی میکنه. ادب و احترام یادش رفته. بعد از اون روز زندگی رو برامون مثل زهر تلخ کردن. وقتی ندا تصمیم گرفت رابطش رو با همایون قطع کنه، بعد از اون هر روز تهدیدمون میکردن. هر روز. میگفتن اگه آبروتون براتون مهمه باید به ازدواج ندا با همایون رضایت بدی. بعد از اون بود که همایون خودش شروع کرد به اذیت کردن ندا. تازه ندا متوجه شده بود که این عشق نیست. بعد از اون دیگه کارشون به جایی رسیده بود که عکس ندا و همایون رو چاپ کردن و روی تمام دیوارای محله چسبوندن. بعد از اون ندا از این آبروریزی انقدر شوکه شده بود که دست به خودکشی زد. قبل از اینا وقتی که
ندا پیش همایون بود، من رفتم بیارمش. ولی بعدش همایون اسلحه کشید و درگیری شد. توی اون لحظه من واقعا نمیدونم چی شد و نفهمیدم که اون اسلحه چجوری شلیک شد و اون گلوله دقیقاً به سمت گلوی همایون شلیک شد و اون کشته شد. قتل همایون افتاد گردن من و من مجرم شدم. قتل؟ آره، درسته، قتل. 2 سال پروندم در جریان بود. خواهر عزیزم رو از دست دادم. مامانم هم بیچاره از همه چیش گذشت که بچه‌ش رو نجات بده. توی دادگاه وقتی که مدارک و شواهد رو دیدن آزادم کردن. ولی برادراش میگفتن که نمیذارن زنده بمونم. گفتن منو تیکه تیکه میکنن و میندازن جلوی سگاشون. از اون روز به بعد ندیم کنار منه. این خونه یه داییشه. به خاطر همینه که من توی اون خونه حبس شدم. با قاب عکسای قدیمی